با عرض سلام به شما بینندگان محترم، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. خب همینجوری که این روزا هممون در این قرنطینه طولانی مدت به سر میبریم، باعث به یه سری نکاتی توجه بکنیم، چه از نظر پیشگیری از بیماری کرونا و چه اینکه در داخل منزل با چه نوع تمرین‌ها و فعالیت‌هایی میتونیم به سلامتیمون کمک بکنیم. همینجوری که بارها گفتم، تمرین و ورزش علاوه بر این که برای دستگاه اسکلت من جمله مایچه، استخون و غیره خیلی مهمه، علاوه بر این برای ارگان‌های داخلی مثل قلب و شش و گردش خون و حتی سیستم مغز و اعصاب هم خیلی اثرات مفیدی داره که توسط تحقیقات خیلی زیادی این ثابت شده. به همین خاطر در برنامه امروز سعی دارم که یک سری نکاتی را به طور کلی برای همه بینندگان ارائه بدم که هر کسی به نحوه خودش با توجه به شرایطی که در اون به سر میبره یک سری از این تمرین ها و فعالیت ها را انجام بده تا بتوانه هم از ضعیف شدن سیستم اسکلتی جلوگیری بکنه و همین که در دراز مدت اثرات خوبی برای پیشگیری از ناراحتی ها و بیماری های قلب و شش و غیره داشته باشه. به همین خاطر این برنامه را طوری آماده کردم که برای همه شما عزیزان یه نکات خوبی درش باشه. خب در مورد پیشگیری از خود بیماری کرونا و این کووید 19 همکاران متخصص پزشک در جاهای مختلف برنامه‌های خوبی ارائه دادم. بنده نمیخوام به اون مسائل بپردازم، رشته بنده هم نیست. فقط به دو تا نکته اشاره میکنم که همتون این روزا تو اخبار شنیدین که هر چقدر تماس ما با مردم دیگه نزدیکتر باشه و یا این نزدیکی ها تکرار بشه، ریسک بالاتری برای مبتلا شدن به این بیماری رو داریم. به دو تا مثال توجه بکنیم. یکی این راننده های اتوبوس هستن که در خود همین انگلیس تا 2-3 روز پیش حدود 10 نفر از راننده های اتوبوس متاسفانه فوت شدن. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه وقتی مردم سوار اتوبوس میشن و تعداد مردم زیاد میشه، در اثر تماس با افرادی بیشتر شانس مبتلا شدن به این بیماری هم زیاد شده. و مثال دیگه آماری بود که در رابطه با راننده تاکسی های ایران اعلام شد که اونها هم متاسفانه تعداد زیادی جانشون از دست دادن و به این بیماری مبتلا شدن. پس اگه به این راننده های تاکسی و اتوبوس نگاه کنیم، متوجه میشیم که این دو قشر به خاطر تماس زیاد و نزدیک بودن با افراد زیاد ریسک بالاتری برای مبتلا شدن به این بیماری رو دارن. به همین خاطر خیلی حائز اهمیت هست که ما فاصله اجتماعیمون رو زیاد بکنیم با مردم و این مقررات را تا روزی که متخصصین اعلام میکنن از طریق ارگان‌های مختلف مثل WHO و غیره بتونیم این بیماری رو پشت سر بگذاریم و به سلامتی وارد زندگی نرمال بشیم هممون. خب در این اول برنامه بازم میخوام یه تشکر خیلی خوبی بکنم از همه همکاران متخصصین رشته‌های مختلف پزشکی، از دکتر تا پرستار تا خدمه و همچنین همکاران فیزیوتراپیستی که در تمام نقاط دنیا این همکاران زحمات خیلی زیادی برای بیماران کووید 19 کشیدن، چه در ایران تا آمریکا و افریقا و همین اروپا. خوشبختانه تمرینات و تکنیک های فیزیوتراپی هم تونسته کمک خیلی زیادی به این بیماران بکنه و متاسفانه حتی از همکاران فیزیوتراپیست در داخل ایران هم یه سری جانشون رو فدا کردن که بنده باز هم از اینجا واقعا هممون هر چقدر هم تشکر و قدردانی بکنیم، باز هم 1% از زحماتی که اینها برای ماها میکشن به جا نمیاد. چرا که واقعا با علم به این که میدونید برید تو اون بخش شاید با مبتلا شدن به این ویروس برگردی، ولی باز هم به خاطر اون قداست و اون مسئولیت پذیری که این همکاران متخصص رشته پزشکی دارن، همشون صبح تا شب در حال ارائه خدمت به بیماران هستن و کارشون رو اصلا ول نکردن و حتی
در خیلی از کشورها خیلی از افراد به طور داوطلب رفتن در این برنامه‌ها و این ارائه خدمات مختلف پزشکی شرکت کردن که واقعا جای تقدیر و تشکر داره و امیدوارم همشون سالم و تندرست باشند. و از همینجا به همه شما عزیزانی که اگه دوستی، آشنای، فامیلی رو به خاطر این بیماری از دست دادین تسلیت عرض میکنم و امیدوارم که به زودی شاهد بهتر شدن اوضاع بشیم. خب همونجور که اشاره کردم امروز میخوام یک سری اطلاعاتی را برای شما عزیزان در رابطه با اینکه چجوری بتونیم از بدنمون و روح و روانمون در طی این مدت قرنطینه بهترین نگهداری رو بکنیم و از کلی مشکلات ثانویه جلوگیری بکنیم میپردازم و امیدوارم که این برنامه هم مورد توجهتون قرار بگیره. خب برای اینکه به این موضوع رو خوب بشکافیم بنده به دو موضوع اشاره میکنم. یکی فعالیت‌های روزانه ما هست و دیگری تمرین‌ها و سومی ورزش کردن در خونه. در واقع یه همکاری اصرار داشتن که بنده یه تفاوت بین تمرین و ورزش را بگم. در واقع تمرین یک سری از حرکات خاص رو اصول و به هدف بهبودی بافت هست که از اون به عنوان تمرین درمانی که پایه و اساس رشته فیزیوتراپی هست میشه نام برد. ولی ورزش یک نوع در واقع تفریح میتونیم بگیم که در حالت خیلی خوبش به پروفشنال میرسن و از فوتبال و شنا کردن و دوچرخه سواری و اینا میتونه به عنوان ورزش نام برد که همهشون خوبن، فرقی نمیکنه شما تمرین انجام بدین یا ورزش. ولی همیشه یادمون باشه که تمرین درمانی با ورزش فرق میکنه و این همکار من به درستی اشاره کردم. بعد همیشه در برنامه‌های مختلف به این موضوع پرداختم. خب پس فعالیت‌های روزانه شامل چه کارهایی هستند برای افرادی که در این روزها در قرنطینه هستند؟ این فعالیت‌ها میتونیم از تلفن زدن نام ببریم تا استفاده کامپیوتر، تا جارو کردن خونه، غذا پختن، نظافت، لباس پوشیدن، لباس درآوردن. هر کاری را که ما در طی روز انجام میدیم که خودشون حرکت‌های خیلی خوبی را به همراه دارن برای بدن ما و مفید هستن جزو فعالیت‌ها حساب میشن. متاسفانه در این ایام قرنطینه به خاطر کرونا چون این فعالیت‌ها محدود شدن خیلی از افراد به اندازه قبل از قرنطینه اینها را انجام نمیدن و به همین خاطر بدن ما به تنبلی روی میاره و کلی از مزایای انجام این فعالیت‌ها را به عنوان مثال شما وقتی میخواین تلفن حرف بزنید میتونید پاشید در داخل اتاقتون راه برید و حرف بزنید. احتیاجی به حتی بیشتر از 3-4 متر هم ما نداریم. تو همون 3-4 متر جا شما میتونید راه برید و تلفن انجام بدین. یا برفرض در مثلا برای آقایون که این روزا فعالیتشون خیلی کمتر از خانم هاست میتونید پاشید در کارهای خونه کمک بکنید یا با بچه هاتون یه سری سرگرمی های خوبی را انجام بدین که تمام اینا میتونه باعث افزایش فعالیت های فیزیکی در منزل بشه. به هر حال این فعالیت های خونه خیلی زیادن و خود شما با نوآوری و خلاقیت میتونید اینها را مدیریت بکنید که امیدوارم به اندازه کافی به اینها توجه داشته باشین، چرا که الان که ما در حالت استراحت و قرنطینه هستیم متوجه میشیم که چقدر این فعالیت ها قبلا زیاد بوده و الان ناگهان به تقریبا کمترین حالتش رسیده. خیلی هم خیلی محدود شده. به همین خاطر خیلی حائز اهمیت است که شما به این نکات توجه خاصی بکنید. مسئله بعدی برمیگردیم به موضوع ورزش در منزل. قبلا هم توضیح دادم میتونیم به دو خاطر انجام بدیم. یکی ورزش برای جنرال فیتنس و سلامتی عمومی و دیگری یه سری تمرین هایی هست که برای بیماری های مختلف انجام میدیم که تا بدن بهبود حاصل کنه. خب برای بیماری ها که خوشبختانه با این تعداد برنامه زنگ سلامت که براتون ارائه دادم
تقریبا بیماری نیست که شما بخواین برای تمرین حتما میتونید برنامه را پیدا بکنید. پس هر بیماری را که شما فکرشو بکنید تقریبا با جرئت میتونم بگم در آرشیو برنامه ها هست. یکی کمر درد داره، یکی زانو درد داره، مریضی نورولوژی، مریضی های قلب و عروق و هر بیماری دیگه که دارین لطفا بریم به وبسایت تلویزیون و همچنین وبسایت روز کلینیک این تمرین ها را انجام بدید. علاوه بر این که برای بیماریتون خوب و خیلی مفید هستن، بلکه باعث پیشرفت کل بدن هم میشن. شما وقتی که برفرض تمرین های کمر درد رو انجام میدین، خب این طبیعی است که گردش خون شما بهتر میشه، تنفس شما هم بهتر میشه. پس هر تمرین برای هر بیماری در نهایت باعث بهبودی کل بدن هم میشه، هرچندم که ساده و مختصر باشن. پس امیدوارم که این تمرین ها را انجام بدین و خوشبختانه طوری که بنده از همون روز اول این تمرین ها را آماده و ارائه کردم اینجوری بوده که شما نه به وسیله نیاز دارین نه به فضای خیلی بزرگی. در روی 1 متر مربع مساحت و جا شما میتونید تمام این تمرین ها را انجام بدید که امیدوارم این مورد را جدی بگیرید، چرا که اگه اون بیماری را خوب نکنید در نهایت منجر به آسیب های دیگه براتون میشه. مسئله دیگه مسئله تمرین در منزل برای کل سلامت بدن هست که این تمرین ها شامل 3 بخش هستن. یه سری تمرین های تنفسی و ریلکسیشن در واقع که باعث بالا بردن کپاسیتی و حجم اکسیژن، دریافت اکسیژن توسط شش شما میشه و همچنین خیلی برای دستگاه قلب و عروق مفید هستن که برنامه‌اش رو 2-3 هفته قبل داشتیم. هفته پیشم بازپخش کردم، حتما اونو ببینید، در آرشیو هست. و تمرین‌های دیگه شامل 2 بخش میشن، یکی تمرین‌های هوازی یا همون ایروبیک و تمرین‌های تقویتی یا رزिस्टنس اکسرسایز. تمرین‌های هوازی به این نحو هستن که بایستی شما یک سری حرکات و فعالیت‌ها و تمرین‌ها را برای مدت بیش از 3 دقیقه انجام بدید. وقتی که شما بدنتون رو در حالت‌های درست و صحیح برای مدت بیش از 5 دقیقه فعالیت و حرکت بدین، برفرض دستتون رو میبریم بالا و میاریم پایین، اگه اینو در 15 دفعه انجام بدین این فعالیت هوازی نخواهد بود، برای اینکه بدن در اون 3-4 دقیقه اول از گلوکوز استفاده میکنه انرژی تهیه بکنه، ولی زمان که بره بالاتر اون موقع است که از سیستم هوازی استفاده میکنه و سیستم هوازی است که برای تقویت قلب و عروق و شش‌های شما خوبه. به همین خاطر ما باید یک سری فعالیت‌های را برای مدت زمان بالاتر از 5 دقیقه انجام بدیم و اینها میتونن اینجوری شروع بشن که یک سری تمرین‌های گرم کننده تمام بدن رو که برنامه‌شو باز داشتیم میتونید انجام بدین، مثل چرخش تمام مفاصل در همه جهت‌ها. خود این 2-3 دقیقه میشه. بعد یه سری این تمرین‌های خیلی ساده شما برفرض همین که اشاره کردم تو اتاق 3 متریتون میتونید پنجره رو باز بکنید و 10 دقیقه برید این 3 متر رو بالا و پایین بغل به بغل راه برید، بعد به عقب راه برید. خود همین 10 دقیقه پیاده روی باعث میشه که کل اثرات خوبی برای بدن شما و مخصوصا قلب و عروق و شش‌های شما داشته باشه. غیر از این تمرین پیاده روی، افرادی که برفرض دوچرخه ثابت دارن تو خونه میتونن به خوبی 10 دقیقه تا نیم ساعت تا 1 ساعت دوچرخه بزنن، یا یه پدالش هم داشته باشین خونه، خیلی مفیده. مخصوصا برای افراد مسن توصیه میکنم از این پدال های کوچک بگیرید که میذارید جلوی صندلیتون، میشین رو صندلی و پدال میزنید. یا افرادی که تردمیل تو خونه دارن میتونن به خوبی استفاده بکنن. این وسایل هم ندارین نگران نباشید، پله دارین همتون تو خونه. 5 دفعه پله ها را بریم پایین بیاین پایین که هم تمرین تقویتی هست و هم هوازی خوشبختانه پله بالا پایین رفتن. اگه پله هم ندارین تو خونتون، یه بالشتی چیزی بذارید به اندازه 20 سانت مرتب برین روش بیاین پایین، برین بالا. اون هر چیزی میتونه باشه، 4 تا کتاب میتونه رو هم بذارید
اندازه ارتفاع یک پله. پس بایستی در این ایام ما با از نوآوری و هوش و ذکاوت خودمون استفاده بکنیم و هر کار و فعالیتی را که انجام میدیم یه جورایی اونو به ورزش تبدیل بکنیم. به همین خاطر این فعالیت ها را بایستی خوب کنترل بکنیم و مدیریت بکنیم که بعد از اتمام این دوره قرنطینه بدنمون دچار ضعف نشه. یک طریق مفید دیگه‌ای که میتونید تمرین‌های هوازی را خوب انجام بدین، همون تمرین‌های ساده‌ای که در برنامه‌های مختلف نشون دادم و اینجا مثل عکس و کلیپ برای شما میذارم، اینها را با تکرار بالا انجام بدین و همچنین فاصله بین این تمرین ها را تقریبا به صفر برسونید یا استراحتی با خودتون ندید وقتی که رو هوازی میخواین کار بکنید. به همون خاطر همون نرمش های ساده را که ما بدون استراحت بین این تمرین ها و برای مدت زمان بیشتر از 5 دقیقه انجام بدیم، در نهایت تبدیل به سیستم هوازی میشه که اثرات خیلی خوبی برای سیستم و دستگاه گردش خون و تنفسی ما داره. به همین خاطر خیلی حائز اهمیته که ما به زمان انجام این تمرین ها توجه بکنیم که به اندازه کافی بتونیم به بدنمون رسیدگی کرده باشیم. در ادامه برنامه یک سری تمرینات تقویتی رو برای شما نشون میدم که امیدوارم اینها رو هم به خوبی استفاده بکنید. علاوه بر اون تمرین‌های هوازی، ما یک سری تمرین‌های تقویتی هم لازم داریم که سایز و کیفیت مایچه‌های ما افت نکنه. به عنوان مثال میتونیم خیلی راحت با نشستن و پا شدن از روی صندلی یا مبلی که استفاده میکنیم صبح تا شب نام ببریم. همون جایی که نشستید دستاتون رو بذارین رو زانوتون، پاشید و بشینید. اگه بدنتون در حد خوبی هست، اینو بدون استفاده از صندلی و مبل انجام بدین. در یک جای وای میستین، خیلی راحت میرید تا لبه نشستن، تا جایی که باسنتون به لبه مبل برخورد بکنه و برمیگردین که اینم در برنامه ها نشون دادم، بازم اینجا براتون نشون میدم. تمرین خیلی خوبیه برای تمام مایچه های پاتون، مفیده برای مخصوصا افراد مسن که فعالیت هاشون کمه و معمولا اکثر روزا نشستن و مخصوصا در این ایام قرنطینه که تقریبا هممون نشستیم. به همین خاطر تمرین رو میتونیم حتی 2 دفعه در روز انجام بدیم، 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا. اگه بالانس مشکل دارید یا ناراحتی زانو دارید یا ناراحتی دیگه‌ای دارید، از دستاتون استفاده بکنید، دستگیر صندلی را بگیرید و پاشید. به هر حال بنده سعی میکنم مدل‌ها و تکنیک‌های مختلفی رو در اینجا بگم که تقریبا برای همه بینندگان یه سری مزایایی و تمرین‌هایی را که میتونن انجام بدن استفاده بکنن از این برنامه. تمرین دیگه‌ای که خیلی خوبه، دستاتون رو بگیریم به لبه دستگیر دری یا دستاتون رو بذاریم روی دیوار و پاشنهاتون رو بیاریم بالا و ببریم پایین. این تمرین باز مخصوصا برای مچ پا، ساق پا، تاندون آکیلیس و غیره خیلی مفیده، ولی در نهایت برای کل پاهاتون میتونه تأثیرات خیلی خوبی داشته باشه و مخصوصا باز تأکید میکنم برای افراد مسن خیلی مفیده. میتونید اینم 2 تا 15 تا انجام بدین و حتی 2 بار در روز میتونین انجام بدین. تمرین دیگه که خیلی مفیده، میتونید دستاتون رو ببریم بالا و بیاریم پایین خیلی راحت. حتی اگه تونستین یک چوبی، میله چیزی 2 دستتون بگیرید، 2 دست رو همزمان ببریم بالا بیاریم پایین. این هم برای سیستم تنفسی شما خیلی مفیده، هم برای مایچه ها و بافت های دور شونه و همچنین تمام بافت های شکم و اینا یه جورایی تحت تاثیر قرار میگیرن که اینم میتونید از 5 تا برای افرادی که مشکلی ناراحتی دارن یا ضعیف هستن تا 1 دقیقه تا 2 دقیقه انجام بدین. تمرین بعدی که در خونه و بدون هیچ وسیله میتونه انجام بدین اینه که در حالت سر پا وامیستین، در حالت قدم ولی ثابت بدنتون، یک کم زانوهاتون رو شل میکنید و
دستاتون رو به دو طرف میبرین و میبندین، حالت مشت زدن، ولی فوکوس و تمرکز ما رو مشت زدن نیست. این تمرین خیلی خوبی برای تمام قفسه سینه، برای دستها و ناحیه گردن شونه شما، برای مخصوصا مایچه های شکم و مایچه هایی که در سیستم تنفسی دخالت میکنن. شما اینو 1 دقیقه انجام بدین، متوجه میشین که به نفس میافتین. و اگر بدنتون قوی هست میتونید اینو با یه وزنه 1 کیلویی یا یک شیشه آب در هر دستی بذارید، یا یک قوطی کنسروی چیزی به دستتون بگیرید و اینو انجام بدین. خیلی اثرات خوبی داره. تمرین بعدی که خیلی برای این روزهای قرنطینه خوبه، شنا رفتنه. خب اگه افرادی که مسن هستن خیلی سخته اینو در حالت ایستاده انجام بدین، به این نحو که دستاتون میذارین جلوی دیوار، یه نیم متر از دیوار فاصله میگیرید و آرنجاتون رو خم میکنید و سر و سینه میره به طرف دیوار و برمیگردین سر جای قبلی. اینو میتونین از 5 تا شروع کنید. کسانی که یکم قوی‌تر هستن 2 تا 10 تا انجام بدن، کسانی که خوبن 2 تا 15 تا. اگه یکم جوانترین و سرحالترین، آسیبی چیزی ندارید، اینو میتونید در یک سطح افقی انجام بدین که به عنوان مثال میتونید دستاتون رو لبه کابینت آشپزخونه، جایی که سبزی میبرن، بذارید، یا روی میز اتاق کارتون و این حالت پوشاپ یا شنا رفتن انجام بدین. اگه خیلی جوان و سرحالترین و آسیبی ندارید، اینو روی زمین در حالت درازکش انجام میدین که همون شنای معمولیه. و در آخرم بایستی یک سری تمرین های ناحیه کمر رو انجام بدیم که به عنوان کور استابیلیتی ازش میتونیم نام بریم. بازم برای اون میتونیم به برنامه‌های متعددی که در یوتیوب و جاهای مختلف و تلگرام شیر کردیم مراجعه بکنید. و در نهایت یه 5 دقیقه 10 دقیقه زمان بگذارید برای تمرین های کششی و کل مایچه های بدنتون رو کش بیارید. برای اینم توصیه میکنم حتما به برنامه مخصوصی که تمام کششی های بدن از دست تا پنجه پا رو نشون دادم براتون، به اون مراجعه بکنید و اون تمرین های کششی رو انجام بدین که خیلی مفیده برای سیستم تنفسی و گردش خون ما و پیشگیری از کوتاه شدن مایچه ها و همچنین طولانی کردن رگ‌ها و عصب‌ها و 10 ها بافت دیگه در تمام بدن. خب امیدوارم که به بدنتون اهمیت بدیم، به روان و سلامتیمون اهمیت بدیم. همونجور اشاره کردم این ورزش‌ها و فعالیت‌ها نه تنها برای دستگاه اسکلت خوبه، بلکه برای دستگاه گردش خون و شش‌های ما هم خیلی ضروری و لازم هستن. امیدوارم که یه جورایی با تمرین و فعالیت این زمان رو کامل پر کنید در این ایام قرنطینه و مواظب خودتون و دور و بریاتون باشید تا به سلامتی این ایام رو پشت سر بگذاریم و وارد مرحله بعدی بشیم. تا اون موقع و برنامه بعد شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.